تیتر اول امشب خبر فوری ورود زیردریایی ارتش ایالات متحده با موشک‌های هدایت شونده به خلیج فارس. افزایش تنش در منطقه همزمان با حمله راکتی به منطقه سبز بغداد. وزیر خارجه آمریکا شبه نظامیان مورد حمایت ایران را مسئول خوانده. ایران به آمریکا هشدار داده دنبال آتش افروزی در این روزها نباشد. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران میگوید بازنگری در قانون اساسی اشکالی ندارد. شعارگویی کلی یا امکانی عملی؟ آیا میتوان در قانون اساسی جمهوری اسلامی تغییر معناداری ایجاد کرد؟ و صدا و سیمای جمهوری اسلامی زیر ذره‌بین نگاهی به عملکرد یکی از بزرگترین رسانه‌های جهان از لحاظ نیروی انسانی و بودجه. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. نیروی دریایی ارتش ایالات متحده اعلام کرده زیردریایی USS جورجیا مجهز به موشک‌های هدایت شونده همراه چند کشتی جنگی با عبور از تنگه هرمز وارد خلیج فارس شدند. در آستانه سالگرد ترور قاسم سلیمانی تنش در منطقه بالا گرفته. هفته پیش بمب‌افکن‌های B-52 آمریکا راهی منطقه شدند. دیروز هم راکت‌هایی به منطقه سبز بغداد اصابت کرد. وزیر خارجه آمریکا مایک پومپئو گفته حملات راکتی دیشب به سفارت آمریکا در بغداد کار گروه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی. فرمانده سنتکام ژنرال کنت مکنزی هم گفته آمریکا آماده مقابله با هر نوع حمله ایران در سالگرد کشتن قاسم سلیمانی. همزمان ایران به آمریکا هشدار داده شرایط رو در این روزها متشنج نکنه. آیا خطر تازه منطقه رو تهدید میکنه؟ در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران سعی میکنیم به این پرسش پاسخ بدیم. نیوشا سارمی خبرنگار ما از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. نیوشا، چه هست جریان این کشتی‌ها و زیردریایی آمریکا که به خلیج فارس رفتن؟ فرداد زیردریایی USS جورجیا به همراه چند ناو جنگی وارد آبهای خلیج فارس شده و تنگه هرمز رو رد کرده. زیردریایی هستش که سوخت هسته‌ای داره و توانایی حمل موشک تا 154 موشک کروز رو میتونه که حمل کنه. در بیانیه‌ای که نیروی دریایی ایالات متحده منتشر کرده گفته در راستای نشان دادن قدرت و حمایت و پشتیبانی از منافعمون در آبهای خلیج فارس و ناوگان پنجم نیروی دریایی ایالات متحده وارد آبهای خلیج فارس شده. ناوگان پنجم هم در بحرین مستقره و وظیفش محافظت از منافع ایالات متحده و متحدان او در آبهای خلیج فارس. یه نکته‌ای که رسانه‌ها بهش توجه کردن این بوده که معمولاً حضور زیردریایی‌ها انقدر در بیانیه‌های نیروی دریایی آمریکا بروز پیدا نمی‌کرده و این خب یه جوری خرق عادت بوده که به این موضوع اشاره کرده. با توجه به تنش‌هایی که در روزهای گذشته هم بهش اشاره کردی که بوده، راکت‌هایی که به منطقه سبز بغداد شلیک شده و به سفارت آمریکا هم آسیب‌هایی وارد کرده، هرچند که اونطور که اعلام شده هیچ مجروحی نداشته. مقامات آمریکا واکنش داشتن و گفتن که آماده‌اند که هر حمله‌ای رو پاسخ بدن. باید اینو بگیم که پیشتر هم دونالد ترامپ گفته بود که اگر که ایران حمله‌ای بکنه ما آماده پاسخگویی هستیم و هزینه سنگینی رو ایران متحمل خواهد شد. نیوشا سارمی ممنونم از تو در واشنگتن دی سی. تروسکه صادقی همکار دیگرم هم از اربیل عراق به ما پیوسته. تروسکه، اشاره کوتاهی کرد نیوشا به حملات دیروزی که به منطقه سبز بغداد صورت گرفت. هرچند خود سفارت آسیبی ندید اما بعضی ساختمان‌های در منطقه سبز آسیب دیدن. چه می‌دونیم در مورد جزئیات این حمله؟ خب خبر حمله به سفارت آمریکا در منطقه سبز بغداد خیلی سریع تبدیل شد به مهمترین خبر در رسانه‌های عراقی. رئیس جمهور اون رو یک حمله تروریستی خوند، گفت که نقض حاکمیت عراق و موجب بی‌ثباتی عراق و همچنین ناامن کردن شهروندان میشه و شهروندان رو تهدید میکنه. همین موجب شد همونطور که شما هم اشاره کردید سریعا وزارت امور خارجه آمریکا شبه نظامیان
کشورهای مورد حمایت ایران رو متهم بکنه به اینکه دست دارن در این حمله. اما خب ایران واکنش نشون داد در خبرگزاری‌های عراقی، اما به این موضوع از زوایای مختلف نگاه شده. اینکه انتخابات زودهنگام پیش رو هست و دولت کاظمی میخواد این گروه‌ها رو جمع‌آوری بکنه، یعنی این گروه‌ها میخوان هشدار بدن به دولت کاظمی که نباید با دولت جدید آمریکا معامله روی اونا صورت بگیره، یا اینکه با نزدیک شدن به سالروز کشته شدن قاسم سلیمانی ایران میخواد یک نوع یعنی پیغامی رو از طریق این گروه‌ها به دولت آمریکا داده باشه. در هر صورت تحلیلگران عراقی میگن با توجه به وضعیت اقتصادی و امنیتی که هست، عراق در سال آینده وضعیت یعنی امنیتی باثباتی رو نخواهد داشت. درست که صادقی در اربیل عراق و نیوشا سارمی در واشنگتن دی سی. ممنونم از هر دوی شما. تحولات نظامی در منطقه به شدت زیاد شده. هوشنگ حسنیاری تحلیلگر مسائل نظامی هم به ما پیوسته. آقای حسنیاری، وقتی این تحولات رو می‌بینید، الان این کشتی‌های آمریکایی و زیردریایی USS جورجیا وارد خلیج فارس شدن. هفته پیش هم بمب افکن‌های B-52 آمریکا وارد خلیج فارس شدن. دیروز همطور که خبرنگاران ما گفتن منطقه سبز بغداد مورد اصابت راکت قرار گرفت. وقتی این تحولات رو نگاه می‌کنید، آیا به نظر میاد که آمریکا داره هشداری به ایران میده در آستانه سالگرد مرگ آقای سلیمانی که حواستون باشه کاری نکنید، پیام جدیدی نفرستید، یا چیزی فراتر از این هست؟ من فکر میکنم دقیقا همین است که شما اشاره کردین، یعنی اینکه آمریکایی‌ها خواهان جنگ نیستند ولی خود را آماده میکنن برای جنگ اگر که جمهوری اسلامی در پی جنگ باشه. اخباری رو که به این شکل آمریکایی‌ها اعلام میکنن که همونطوری که در گزارش خانم سارمی دیده شد، معمولاً اخبار جابجایی زیردریایی‌ها رو به این شکل نمیدهند، صرفاً برای این هست که به نوعی بازدارندگی بکنن، جمهوری اسلامی رو تشویق بکنن که وارد چنین برخوردی نشه. اگر که چنین برخوردی صورت بگیره، به تبع تمامی این ادوات نظامی که در منطقه هستند و بسیار دارای توانایی‌های بسیار بالای نظامی هستند، اینها وارد عملیات خواهند شد و به تبع شرایط رو به کلی در منطقه و می شود گفت که در جهان عوض خواهند کرد. هوشنگ حسنیاری، کارشناس مسائل نظامی، ممنونم از شما. رئیس جمهوری ایران حسن روحانی امروز به امکان بازنگری در قانون اساسی از طریق رفراندوم اشاره کرده. در سالهای اخیر هم بعضی از مخالفان حکومت خواستار تغییر قانون اساسی یا تغییر نظام سیاسی بودند، اما بد نیست ببینیم اولین و تنها بازنگری در قانون اساسی جمهوری اسلامی چطوری انجام شد. بهمن سال 1357، چند روز قبل از ورود خمینی به ایران، گروهی از نزدیکان خمینی موسوم به حلقه ارشاد از جمله حسن حبیبی پیشنویس قانون اساسی رو تهیه کردند که بعداً با اصلاحات گروهی دیگه از جمله بهشتی و نزدیکانش به مبنایی برای قانون اساسی فعلی جمهوری اسلامی بدل شد. خمینی خواستار همه پرسی برای همین قانون اساسی بود، ولی نیروهای سیاسی دیگه از جمله چپ‌ها خواستار مجلس مؤسسان بودند و بعضی حتی رفراندوم جمهوری اسلامی رو هم تحریم کرده بودند. سرانجام به پیشنهاد طالقانی قرار شد مجلس خبرگان تشکیل بشه که اکثریت اونها رو روحانیون و جریان‌های نزدیک بهشون تشکیل میدادن. این مجلس در مرداد سال 1358 با ریاست منتظری تشکیل شد، ولی صحنه‌گردان اصلیش بهشتی بود. بالاخره پیشنویس قانون اساسی در روزهای 11 و 12 آذر 58 به رأی گذاشته شد. بر اساس آمار رسمی 98% رأی دهندگان به اون رأی مثبت دادن. قانون اساسی که اصل ولایت فقیه در اون مبنای اسلامی حکومت کاملا پررنگ بود. از همه میخوایم که انشاءالله به دقت مطالعه بکنن و در این رفراندومی که انشاءالله میاد، برادران اهل تسنن، برادران شیعه، همه مردها، زنها، همه مثل همون همه پرسی سابق انشاءالله شرکت بکنن. از ابتدای دهه 60 موضوع تغییر در قانون اساسی مورد بحث قرار گرفت که اما تا پایان درگیری‌های داخلی و جنگ به تعویق افتاد. بهار سال 68 خمینی چند هفته قبل از مرگش شورای بازنگری قانون اساسی رو تعیین کرد. تغییرات عمده در قانون اساسی عبارت بودند از افزایش اختیارات رهبری، حذف شورای رهبری، تغییر نام مجلس به مجلس شورای اسلامی، رسمیت بخشیدن به مجمع تشخیص مصلحت نظام، افزایش اختیارات رئیس جمهوری و حذف نخست وزیری. همه پرسی قانون اساسی همزمان با پنجمین انتخابات ریاست جمهوری در 6 مرداد سال 68 به رأی گذاشته شد و بنابر اعلام رسمی با 97.5% آرا به تصویب رأی دهندگان رسید.
مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده امور بین‌المللی ویرجینیا تک از کالیفرنیا با ماست. آقای بروجردی، کلاً چقدر چنین امکانی وجود داره که تغییر قابل درکی در قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران بدن به شکلی که حتی مثلا مخالفانش رو هم بتونه راضی کنه؟ من فکر نمی‌کنم با در نظر گرفتن تناسب امروزه قوا در ایران یک چنین چیزی امکان پذیر هست. آقای روحانی این مسئله رو مطرح کرده ولی می‌دونیم که رهبر به شدت مخالف. همونجوری که در گزارش شما بود 31 سال پیش وقتی که اصلاحاتی در قانون اساسی داده شد به این خاطر بود که می‌خواستن مقام نخست وزیر رو حذف بکنن یا اختیارات رهبری رو اضافه بکنن. امروزه چنین چیزی رو ما فوریت یک چنین امری رو نمی‌بینیم. برای مثال آقای روحانی از مسئله نبودن احزاب و مشکلاتی که این ایجاد کرده برای سیستم سیاسی ایران صحبت میکنن، ولی خب کل نظام سیاسی ایران حزب محور نیست. بنابراین مسئله فقط تغییر قانون اساسی نیست، بلکه اون فرهنگ این مسئله رو فعلا جمهوری اسلامی قبول نمیکنه. یا مشکلات دیگری در این قانون اساسی هست که امروزه میبینیم دعوای رئیس جمهور با مجلس رو رقم میزنه. شما به اصل 134 قانون اساسی که نگاه میکنین اونجا به طور مشخص میگه که وظیفه نظارت بر وزرا با رئیس جمهوره، ولی سه اصل بعد به اصل 137 که میرسیم میگه وزیران مسئول وظایف خاص خیش در قبال رئیس جمهور و مجلس هستند که یک زمینه‌ای رو بنابراین باز میکنه که مجلس هم دخالت بکنه در اینکه وزرا چه شکلی دارن کار خودشون رو انجام میدن یا نمیدن. مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده امور بین‌المللی ویرجینیا تک از ایالت کالیفرنیا با ما. تصاویر زنده داریم از کنفرانس مطبوعاتی بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا. میدونید که از دیروز بخش گسترده از بریتانیا وارد شرایط ویژه شدن به خاطر افزایش ناگهانی تعداد مبتلایان به بیماری کووید 19 یا کرونا. نوع جدیدی از این ویروس در بریتانیا پیدا شده که گفته شده تا 70% گیرایی بیشتری داره. در مورد آسیب بیشتر یا کشندگی بیشترش اطلاعاتی منتشر نشده، اما میدونیم که احتمال انتقال اون بیشتر هست. به همین دلیل بسیاری از کشورها حدود 40 کشور مرزشون رو با بریتانیا بستن و سفر به بریتانیا رو ممنوع کردن. وضع خطرناک بیماری یه طرف بسته شدن مرزها به روی بریتانیا باعث شده که حالا ورود بعضی از مواد غذایی از فرانسه و جاهای دیگه هم با مشکل روبرو بشه. همین حالا آقای جانسون نخست وزیر بریتانیا گفتش که با رئیس جمهوری فرانسه گفتگوی تلفنی انجام داده و داره تلاش میکنه تا عبور مرور هم آدم‌ها و هم کالاها بین فرانسه و این جزیره یعنی بریتانیا دوباره برقرار بشه. شرایط ویژه‌ای هست برای بریتانیا که میدونید جزیره است و بسیار نیازمند به واردات کالا از سرزمین‌های دیگر به خصوص اروپا. بهاره خدابنده همکارم از بریکسام بریتانیا با ماست. بهاره، شرایط بسیار پیچیده از مذاکرات برکزیت در جریان هست و حالا این نوع جدید کووید 19 باعث شده که مرزهای بریتانیا عملاً به روی بیشتر دنیا بسته بشه. درسته فردود، به طرز دراماتیکی بریتانیا داره روزهای عجیب سختی رو میگذرونه. مرزی که ازش صحبت میکنیم بین شهر دوور بریتانیا و کاله فرانسه هست. از این مرز روزانه حدود 10,000 کامیون کالابری باربری در واقع عبور و مرور میکنن که خب از دیروز سالای مرزها بسته شدن و تمام این کامیون ها که هم تو خودت هم گفتی غذاهای مواد غذایی تازه رو میبرن و میارن توش نگه داشته شدن و معلوم نیست که چه بلایی قراره سرشون بیاد. حتی با جای پارک این کامیون ها هم الان مشکل برخوردن و صف‌های طولانی الان لب این مرز تشکیل شدن. نگرانی‌های شدیدی بود از اینکه مواد غذایی بالاخره به فروشگاه‌ها میرسه یا با مشکل برمیخوره که فرانسه برای 48 ساعت گفته این مرز رو میخواد بسته نگه داره. منتها امروز همینطوری که در حرفای بوریس جانسون که الان داره صحبت میکنه تا جایی که من صحبتش رو دنبال هم کردم گویا مواد غذایی که از این طریق رد و بدل میشه حدود 20% از کل مواد غذایی بریتانیا رو تشکیل میده. میگن که دارن با مقامات فرانسه در واقع رایزنی میکنن که ببینن چطور این مرزها رو بتونن سریعتر باز کنن. یکی از روش‌های پیشنهادی که ما ازش خبر داریم اینه که از راننده‌های کامیون‌ها تست فوری بگیرن که بتونن در واقع اقلا راننده‌های کامیون رو بهشون اجازه رفت و آمد بدن. مسئله دیگه مسئله واکسنه که میدونیم بریتانیا هواپیماهای ارتش رو آماده گذاشته برای اینکه بتونن واکسن رو در واقع درش اختلالی به وجود نیاره و بتونن وارد بریتانیا کنن. ممنونم از تو بهاره خدابنده. همطور که بهاره هم اشاره کرد نخست وزیر بریتانیا در حال سخنرانی است در مورد شرایط ویژه کرونا در این کشور. گفته که مردم نباید نگران باشن و شرایط عادی باز میگرده و گفته که نزدیک 500,000 نفر در این کشور واکسینه شدن.
ننگ ما صدا و سیمای ما شعاری بود که بعد از انتخابات 88 زیاد شنیدیم، شعاری که بعد از 88 بارها و بارها تکرار شد. اما مشکل معترضان با صدا و سیما چیه؟ یا شاید بهتر بپرسیم مشکل صدا و سیما چیه؟ سازمانی که نه خیلی از مردم ازش راضی‌اند، نه تقریبا هیچ کدام از جناح‌های سیاسی ایران. امشب صدا و سیما رو زیر ذره بین می‌بریم. یک شنبه 22 بهمن 1357 ساعت 6 بعد از ظهر انقلابیون به ساختمان جام جم در خیابان پهلوی یورش بردند و سازمان رادیو و تلویزیون ملی ایران رو تصرف کردند. ایستگاه رادیو رو برای فضلالله محلاتی را انداختند و رادیوی جمهوری اسلامی را افتاد. این صدای انقلاب اسلامی ایران است. این صدای انقلاب اسلامی ایران است. این صدای انقلاب اسلامی ایران است. از اون موقع نزدیک 42 سال میگذره. خیابان پهلوی شده خیابان ولیعصر، رادیو و تلویزیون ملی ایران شده صدا و سیمای جمهوری اسلامی و این لوگو شده این نشان. آرم جمهوری اسلامی رو اون بالا داره و 2 تا لای عربی، یکی طرف راست و یکی طرف چپ که نشانه نه شرقی و نه غربیه و یک علامت چشم هم اون پایین که آرم شبکه یکم هست. محلاتی تعریف میکنه که آقای خمینی به قطبزاده که شده بود اولین رئیس صدا و سیما دستور داده که رادیو و تلویزیون باید صدای انقلاب اسلامی باشه و دست چپی ها نیفته. رتبه آزادی رسانه در ایران بین 180 کشور دنیا 173 3 رتبه نسبت به پارسال یعنی سال 2019 سقوط کرده. از سودان، عربستان سعودی و لیبی هم پایین تر. سانسور از همون روزهای اول در صدا و سیما شروع شد. سانسور سرکوب زنان در تظاهرات ضد حجاب اجباری در اسفند 57. رئیس سازمان صدا و سیما اون موقع قطبزاده بود. خود قطبزاده 1 سال بعد که دیگه رئیس سازمان نبود به خاطر انتقاد از صدا و سیما به زندان اوین فرستاده شد و بعدتر در سال 61 با اتهاماتی دیگه اعدام شد. همونطوری که ارزش دارد این دستگاه برای اسلام و جمهوری اسلامی، اسلام از این میخواد که بهره برداری زیاد در راه اسلام بشد، تبلیغات زیاد در راه اسلام بشد. اما صدا و سیمای جمهوری اسلامی ساختاری عریض و طویل‌تر از 5 کانال تلویزیونی و کانال‌های استانیه. رئیس سازمان صدا و سیما به طور مستقیم به دست رهبر جمهوری اسلامی انتخاب میشه. بین 30 تا 50 هزار تا کارمند داره. از واحد گزینش تا معاون سیاسی تا اداره حراست، معاون برون‌مرزی و بسیج سازمان صدا و سیما رو میشه توی این چارت سازمانی دید. صدا و سیما البته صاحب چند تا شرکت هم هست، مثل شرکت سیما چوب یا شرکت ساختمانی ساراتل و شرکت‌های دیگه. ما در ایران چیزی به نام شبکه خصوصی نداریم و طبق ماده 7 اساسنامه صدا و سیما راه اندازی شبکه به هر شکلی غیرقانونیه. این یه مقایسه است بین افغانستان و ایران و ترکیه و تعداد شبکه‌های رادیویی یا تلویزیونی خصوصی در این کشورها. تعدادش در ایران 0. تعداد شبکه‌های خصوصی در افغانستان 174 شبکه رادیویی خصوصی، 83 شبکه تلویزیونی خصوصی و بیش از 12 تا شبکه تلویزیونی بین‌المللی خصوصی. ترکیه بیش از 570 شبکه محلی و منطقه‌ای خصوصی و بالای 800 شبکه خصوصی رادیویی. رئیس قوه قضاییه هم رهبری انتخاب میکنه. رئیس جمهورم بعد از انتخابات تنفیذ رهبری داره. اولا صدا و سیما رو رهبری اداره نمیکنه، این معلوم باشه. صدا و سیما رو رئیس صدا و سیما اداره میکنه، مدیر رئیس صدا و سیماست. هدف اصلی صدا و سیما مطابق ماده 9 اساسنامه‌اش نشر فرهنگ اسلامی و شتاب به حرکت انقلاب اسلامی در سراسر جهانه. همینه که غیر از شبکه‌های داخلی صدا و سیما 11 شبکه برون مرزی هم داره، مثل پرس تیوی که به دلیل پخش اعترافات اجباری، پوشش خبری یکسویه و محتوای نژاد پرستانه به بازوی پروپاگاندای جمهوری اسلامی هم معروف شده و به خاطر تخطی از قوانین پخشش از بعضی کشورها ممنوع شده. اینم بگم که چند تا شبکه اینترنتی، 20 تا خبرگزاری و بالای 15 تا روزنامه بودجهشون از بودجه صدا و سیما تامین میشه.
بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل. حالا این سازمان عریض و طویل بودجه چقدره؟ ما معمولا یک عدد در بودجه رو به عنوان بودجه صدا و سیما میشنویم، اما گزارش حسابرسی مشخصی وجود نداره. بودجه پارسال صدا و سیما تقریباً 1929 میلیارد تومان به علاوه 150 میلیون یورو بوده. اما این همه گردش مالی صدا و سیما نیست، چون صدا و سیما کلی هم از تبلیغات پول در میاره. پیش بینی پارسال 2200 میلیارد تومان درآمد فقط از تبلیغات بوده. یه جمع بزنیم و یورو رو هم به نرخ نیمایی خرداد 99 حساب بکنیم، بودجه پارسال صدا و سیما میشه اینقدر: 6798 میلیارد تومان. در بودجه سال 1400 که البته هنوز تایید نشده، به همه این اعداد باید 704 میلیارد تومان دیگه هم اضافه کنیم. گزارشی که نشون بده این بودجه کجا میره و چطور مصرف میشه وجود نداره. شاید دعوا سر صدا سیما بی ربط به این گردش مالی نباشه، دعوایی که از حلقه نزدیک علی خامنه‌ای، وحید جلیلی برادر سعید جلیلی و حسین محمدی شروع میشه و ترکشاش به امثال عادل فردوسی پور هم میرسه. درباره ایشون مهمترین بحث این بودش که کار از مدارش داشت خارج میشد. بقیه هم داشتن نگاه میکردن، گفتن اگر مثلا یه کسی میتونه از مدار خارج شه به خاطر محبوبیتش، کسی هم بهش چیزی نگی، خب ما هم همین کارا رو بکنیم. اصلا صدا و سیما از هم میپاچید اینجور. فدراسیون جهانی جامعه‌های حقوق بشر و عدالت برای ایران مشترکاً گزارشی منتشر کردند که نشون میده که صدا و سیمای جمهوری اسلامی بین سالهای 2009 تا 2019 دست کم 355 مورد مشکوک به اعتراف اجباری پخش و دست کم 505 بار به افراد در رسانه‌هاش تهمت زده. این گزارش سازمان صدا و سیما رو ابزار سرکوب جمعی معرفی میکنه. سازمان صدا و سیمای جمهوری اسلامی که بخشی از درآمدش از جیب مردم تامین میشه، هم اعتراف اجباری نشون میده و هم برنامه کودک. همکارانم احمد صمدی از برلین و مزدک میرزایی اینجا در استودیو به ما پیوستن. هر دوی شما آقایون تجربه کار در صدا و سیما رو دارید. برای من خیلی جالب هست مزدک، وقتی آمدی به حال تو تجربه طولانی اونجا داشتی، چه چیزی برات مایه تعجب بود؟ چه تفاوتی میدیدی بین غرب و صدا و سیما؟ فراد ببین، اونجا خب به هر شکل و من احترام قائلم، اما همه چی باید از یک طریق به خصوص توی یک چارچوب خاص و با فشار بسیار زیاد انجام میشد. شما این فشار رو حس می‌کردی، حتی زمانی که مسابقه فوتبال رو گزارش می‌کردی این فشار احساس می‌شد. یعنی کاملا باید در یک چارچوبی حرکت می‌کردی که میدونستی اگر از اون چارچوب خارج بشی میتونه برات یه تبعاتی داشته باشه، یه مشکلاتی برات بعداً به وجود بیاره. بنابراین سعی می‌کردی که اون روال رو طی بکنی. اما خب اینجا خیلی قضیه فرق می‌کنه، یه آزادی خاصی اینجا وجود داره. شما اگه یه مدیر رو ببینی نیازی نیست که از 3 نفر رد بشی تا برسی به اون مدیر رو میتونی هر موقع دلت خواست ببینی و باهاش صحبت کنی. رفتار صمیمانه وجود داره، اینطوری نیستش که از بالا بهت نگاه بکنن و خیلی موارد دیگه. و من فکر کنم همه اینو برمیگرده اون انحصاره که متاسفانه در صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران انحصار هست و تو این انحصار باز هم یه سری افراد که خودی هستن، اونا هستن که میتونن پیشرفت بکنن. دقیقاً افراد به دو دسته تقسیم میشن، خودی و غیر خودی، و اونایی که خودی هستن به همه جا میرسن حتی اگر تخصص نداشته باشن ولی بتونن کار دیگر رو خوب انجام بدن. احمد، بر من یه سوال دیگه هم که مطرح اینه که به هر حال تو ایران صدا و سیما بخشی از اون حاکمیت هم هست دیگه و شما دارید در محدوده قضایی ایران کار میکنید. اینجا حتی اگر تو یکی از رسانه‌ها مثلا به مشکلم بر بخورید، مثلا سردبیرت بگه فلان کارو نکن، میتونی بگی نه آقا من میخوام بکنم، آخرش میری و مشکلی پیش نمیاد. در ایران اون نگرانی دیگر هم هستش که اگر من حرفی بزنم ممکنه برام عواقبی داشته باشه. چطور بوده این در فضای صدا و سیما؟ خب دقیقاً همونطور که میگه هستش. ببینید دقیقاً در ایران اینطور نیستش که خبرنگار بخواد تصمیم بگیره و بخواد اصلا خبرنگار بخواد فکر بکنه، برای اینکه فکر رو انجام از در جای دیگه انجام میشه و اونو میارن از طریق مدیرانی که در واقع اون مدیران هم هیچ کدوم رسانه‌ای نیستن و بیشتر اونا و اغلبشون در واقع میشه گفتش که از نهادهای امنیتی اومدن. اینا میان و اون چیزی که در جای دیگه فکر شده که آقای خامنه‌ای الان میگه که من صدا و سیما مدیریت نمی‌کنم، ظاهراً ایشون دفترش تو صدا و سیما نیست، اما بازوهایی که داره در دفترش و همون آقای حسین محمدی و دیگران هستن از طریق عواملشون که در واقع وصل میشن به نیروهای امنیتی که در واقع آقای سرافراز هم بهش اشاره کرد، اینها میان و اون چیزی رو که اون فکری که در بیرون انجام شده رو به صدا و سیما منتقل می‌کنن. و یه نمونهشو خودم میگم که مثلا در دوره که من خودم در حال به عنوان خبرنگار در آلمان بودم، به من گفتن مثلا آقای خامنه‌ای گفته که
می‌خوایم درباره اقتصاد مقاومتی گزارش تهیه کنیم. خب من میرفتم یک جایی رو پیدا می‌کردم که اونجا یک روستایی بود که تو اون روستا یک نونوایی بود که اومده بود 30 نفر از آدمای اون روستا رو جمع کرده بود و خب اشتغال زایی کرد. من راجع به اونجا گزارش دادم. به من گفتن نه این چه ساختی، بندازش کنار، برو توی آلمان ببین ضد آمریکایی چی داریم اونجا، نمیدونم ضد اسرائیلی چی داریم، یا بگو اصلا اقتصاد آلمان داره از هم میپاشه. میگم آقا اقتصاد آلمان از هم میپاشه که خب این که درست نیست، چهارمین اقتصاد برتر دنیاست. و وقتی که اینها رو انجام نمیدی به تو یه انگی میزنن، میگن تو از مدار خارجی، همونطور که آقای علی فروغی میگه دقیقاً همین هستش. و وقتی خب ما شاید خیلی به ما خورده بگیرن خب چرا تو اون سیستم کار کردی، و واقعیت اینه که ما خبرنگار بودیم مثل بقیه و فکر می‌کردیم که بتونیم یک تغییر ایجاد بکنیم، و متاسفانه خب به خاطر اون مقاومتی که هست و اون نگاه امنیتی که در صدا و سیما هست هیچ گونه تغییری از طرف خبرنگار و امثال من ممکن نیست. ممنونم از تو احمد صمدی، خبرنگار ما در برلین و اینجا در استودیو مزدک میرزایی دیگر همکارم. ممنونم از هر دوی شما. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. کمی دیرتر میتونید این برنامه رو با زیرنویس فارسی و انگلیسی و عربی و عبری در یوتیوب هم دنبال بکنید. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.